اومدیم کارتاخنا، قسمت ساحلی و کارائیبی کلمبیا و الان توی جزیره پارت چولون هستیم با قلیونی که دست صدراست. من نمیکشم، واقعا نمیکشم. بچه نکشید. این کلمبیا تو قسمت جنوبی دریای کارائیب قرار داره. قبلا یه سری قسمت‌های دیگه دریای کارائیب رفته بودیم. این دفعه اومدیم جنوبش و بریم با هم دیگه شهر کارتاخنا رو ببینیم. فوق‌العاده شهر باحالیه، شهر پارتیه، پر رنگ و زندگیه. نکشید. ولی اگه می‌خوایم بکشید دو سیب بکشید. این ولاگ سومونه از کلمبیا. این آقا که داره دقیقاً وسط آب درمند و اینا میفروشه. بریم با هم ببینیم. God bless for everybody, son my feet. چی با ایران؟ Cuando estamos en la disco y se pone a perrear, mamacita baby ven pa' acá. Lo hacemos en mi cama y lo hacemos en el bar. Con el reggaetón se excita más. Me dice papi vámonos de aquí. Préndela. Cuando estás conmigo tú no te recuerdas de él. En la disco la nena se pone bellaca. Tú sabes que tus ojos y tu boca me provoca. Yo te beso donde quiera, te doy lo que tú quieras. Tú eres mi gatita, no me muelas. Tú y yo hacemos el amor, vamos a hacer el amor, mami. Vente pa' acá. En mi cama tú eres mía. Una sola vez, baby, yo te enamoré. Me pide que quiere poco más, poco más. Ella es mi gatita y le gusta. سانتا سسیلیا که روبروی آبم هستیم. رسیدیم به اتاقمون. خب اینجا رو ما سوئیت گرفتیم. صدرا قراره روی این کاناپه تخت شو در کنار ما بخوابه. اینجا قرار بود یه دیوار بینش باشه. تو عکساشون لامصبا یه جوری میذارن فکر کنی قشنگ اون اتاق در داره، دیوار داره. خلاصه اینو باز کن، این قشنگ باز میشه. حالا بریم داخل دستشویی هم میشم بهتون نشون بدم. به نظر میاد اصلا کلا هتل نوعی باشه. این هم آماده شد. اینم که اتاق کار حسینه. برای اینجا بشینه کار کنه. اینجا چی داره؟ اینجا می کلازته. گشت و گذارمون رو بالاخره توی شهر زیبای کارتاخنا شروع کردیم. دیشب از این خیابونا با ماشین رد شدیم. همچین هوس کرده بودیم همین دیشب بیایم بگردیم، ولی دیگه هم کار داشتیم هم خیلی خسته بودیم و برنامه ها از امروز شروع میشه. مشتاقیم که این شهر زیبا رو ببینیم. بزنیم. ما الان تو محله گتسمانی هستیم. همین محله رنگارنگیه که دیشب دیدیم از تو ماشین و اینجا زنده ترین شبا رو هم داره. هتلمون هم تو همین منطقه گرفتیم، توی سمت شمال غرب کارتاخناست. دیدی اینجا قشنگ آفریقا شد یا می‌بینی آهنگ آفریقایی، تابلوهای آفریقایی.
la mano en la cintura y la otra en la quija. ¡Eso! Y la otra en la quija. ¡Eso! El chiqui chiqui. El chiqui chiqui. El chiqui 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 chiqui. Con las manos en la cintura y la otra en la quija. ¡Eso! Bienvenida a Cartagena con las palenqueras desde Cartagena para Irán. ¡Viva Irán! ¡Viva Cartagena con las palenqueras! ¡Una bulla! Gracias. این چه میوه‌های بامزه‌ای داره. شبیه گلابی ولی گلابی نیست. اینو راست میگی. خب اینو بخوریم. این خیلی جالبه. گلابی صورتی. بعد این یکی هم خیلی جالب بود. ما از دور فکر کردیم گیلاسه، بعد اومدیم دیدیم یه چی مثل کرنبریه با یه هسته گنده. کرنبری ترشه. خب ما فهمیدیم که این میوه اصلا گواوا بودش. خودشون میگن گوایابا. ولی احتمالاً همون گوابا جا همون طعم میده. ولی هسته‌اش خیلی سفته. باید حتما تو یا قورت بدیم مثلا. میگه با نمک بخورین ولی آخه شیرینه. من ترجیح میدم جی بخورم. اگه طحین بود خوب. این مجسمه زن بومی لخت که اینجا هست توی سوغاتی فروشی ها هم ماکتش بود. اومدیم ببینیم داستانش چیه، چرا معروفه. مانیومنت ایندیا کاتالیناست، سال 1973 ساخته شده، خیلی هم قدیمی نیست. این خانم اسمش هست ایندیا کاتالینا و کسی بوده که زمانی که اسپانیایی‌ها میان اینجا رو بگیرن، چون نمیتونستن با محلی‌ها صحبت کنن، ارتباط برقرار کنن، چون آدم باهوشی بوده، میگیرنش بهش اسپانیایی یاد میدن و میگن بیا به عنوان رابط برامون عمل کن بین ما و مثلا محلی‌ها. یکی از شخصیتاییه که به اسپانیایی‌ها کمک، هم یه جورایی به اسپانیایی‌ها کمک کرده هم که اینجا رو بگیره، هم یه جورایی میگن که نماد مقاومت بومی‌ها هم هست، به خاطر اینکه در طی انجام دادن این کار باعث شده که کلی از کشت و کشتار جلوگیری کنه و یه ذره مسالمت آمیزتر بتونن این ناحیه رو بگیرن. الان ما اومدیم مورایاس کارتاخنا، در واقع بهش میگن دهکده دیواردار. این دهکده همون زمان اسپانیایی‌ها ساخته شده و این دیوارها رو دورش ساخته بودن که الان خیلی اثر معروفیه اینجا، یه جورایی تاریخیه و میخوایم بریم از بالا ببینیمش. جهنم انقدر داغه. تازه اومدیم اینجا داریم خنک میشیم. همونطور که دیدین توی این کارتاخنا از شهر مدجین خیلی جمعیت آفریقایی بیشتری دیده میشه. شاید حتی بیشتر از نصف جمعیت اینجا آفریقایی تبار باشن. دلیلش اینه که اون همون زمان استعمار اسپانیا اینجا یکی از پایگاه‌های اصلی تجارت برده بوده. به خاطر همین دیگه جمعیت زیادی از برده‌ها رو میآوردن اینجا. دیگه زمانی که کلاً بردگی پایان پیدا میکنه، خیلی هاشون هنوز اینجا بودن و همینجا دیگه ادامه میدن به زندگی. به خاطر همین نسل آفریقایی‌ها اینجا خیلی بزرگه. البته خود کشور کلمبیا جزء بیشترین درصدای نژاد آفریقاییه، ولی نه به اندازه مثلا جاهای مثل ونزوئلا و برزیل تقریبا 50% جمعیتش آفریقایی تبارن، ولی کلمبیا توی بیشترشون توی همین کارتاخنا هن. تو بقیه کشور حدود 10%. اینجا چند درصد تو کارتاخنا؟ اینجا حدود همون 50%. 50%.
هورتوزه که مثل حالت استارباکس داره برای آمریکا و حالا مثلا تیم هورتوز برای کانادا. و نگاه کنید اینجا نقشه که کجاها قهوه فروششو داره رو گذاشته و همچنین الان من اومدم نوشیدنی براونیشو گرفتم، حالت آیس فرپچینوه با طعم براونی که دیگه بخوریم خنک شیم و ببینیم قهوه‌ش هم چجوریه. اینقدر که از قهوه‌های کلمبیا تعریف شده. حسین قهوه کلمبیا چطوره فعلا تا الان که خوردی؟ چه جالب، اصلا شیرینش نکرده. آره خوش آمد. اینجا هم اومدیم بالاترین طبقه این ماله که از اینجا بتونیم منظرهاشو ببینیم، ولی مثل اینکه از اینجا خیلی معلوم نیست. فکر کنم باید بریم رو همون دیواره راه بریم. حالا راجع به خود دیواره هم توضیح میدم. حالا برگشتیم بیرون، داریم میریم بالای همین دیواره. به زودی براتون توضیح میدم که داستان این دیوار چیه که انقدر معروفه. حالا این دیواری که میبینین قضیهش چیه؟ اگه دقت کنین قشنگ روبروی آب، روبروی دریای کارائیب، محل ورود استعمارگرا به آمریکای جنوبی اینجا و به خاطر همین هم بود که اینجا یکی از مراکز اصلی تجارت برده بود. از اون ور دنیا برده رو می آوردن اینجا، از اون ور دنیا می اومدن کلا اسپانیایی‌ها اینجا و پخش می‌شدن توی آمریکای جنوبی و برای اینکه رقیباشون انگلیسی‌ها، فرانسوی‌ها، هلندی‌ها نیان اینجا رو از دستشون در بیارن، این قلعه رو ساخته بودن، این دیوارا رو ساخته بودن و حالت دفاعی داشته براشون که از حمله رقیباشون جلوگیری کنن و به خاطر همین این قلعه یه نقش خیلی بزرگی توی تاریخ نه تنها کلمبیا بلکه کل آمریکای جنوبی داره. حالا کلا هم این قلعه وقتی نگاش می‌کنی یادآور تمام اتفاقایی هست که اون دوران افتاده. مثلا کنار این دیوارا که وای میسی قشنگ شهر کلونیال بهش میگن، اون سبک ساخت و ساز اسپانیایی که وقتی تازه اومده بودن اینجا شهرسازی میکردن و میشه دید و کلا قشنگ میبینید این تضاد این دیواره ها با اقیانوس روبروش یادآور کلی از اتفاقای تاریخی اون دورانه. به خاطر همین خیلی جاذبه معروفیه توی کلمبیا و توی آمریکای جنوبی. پلیکانه رو ببینید چقدر نازه، مرغای ماهیخواره. اینجا هم یه دونه تونل گذاشتن که از داخلش رد میشیم و میریم کنار آب. سور بخور. حالا اومدیم یه قدمی بزنیم توی کوچه پس کوچه های این شهری که دیوار دورشه، بهش هم میگن شهر دیوار کشیده. خیلی هم خوشگله، همش پر درختای گله. اینجا مدرسه است. چه باحال، مال سالیسیانا است.
وسطش هم میوه گذاشته. اصلا همه چی رنگیه اینجا. میدونی یه کوچولو منو یاد اون خیابون رنگیه یه گواتمالا میندازه که همون اول که وارد شدیم من و صدرا گفتیم شبیه آنتیگواست. آره آنتیگوا. ولی قشنگ‌تره حس می‌کنم چون خیلی گلگلیه، درختای گل زیاد کاشتن دور تا دوره. ¿Cómo está? De ایران. والا صدرا اومده خرید کرده ولی لباسو در نمیاره. میگه که همینو میخوام تنم کنم الا بلا از اگر میخواین از همین قفلاشو بکنین. نه یه دونه اینجا داره. خب مبارک صدرا جون. مبارکت باشه. ممنونم. غذای گلگلیه. خیلی گلگلیه. این نوشیدنی سفیدی که داره بهمون میده امتحان بکنیم آب برنجه. بدی نیست یعنی مثل ماچاست. مثل اورچاتاه یا نه؟ چای لاته چیه؟ چطوره؟ شیرینه؟ آره. خیلی شیرینه آره. اوه. خیلی خوشمزه است. من امتحان کنم. Sí, por favor. Sí, sí, sí. Muchas gracias. نظرتو بگو. نخوری به سم. دقیقا همون اورچاتای مکزیکیه. همونه. فقط چیز نداره، فقط دارچین نداره. Alcaldía Mayor de Cartagena de Indias. این ساختمونی که الان دیدیم ساختمون شهرداریه و دلیلی هم که روش نوشته بود کارتاخنا د ایندیاس به خاطر اینه که با کارتاخنای اسپانیا تفاوت بکنه و ایندیاس هم یعنی همون در واقع بومیای اهل کلمبیا. صدرا آب و هوا رو چطور توصیف میکنی الان؟ واقعا گرمه. یعنی شما اگه الان زیر کولر نشستین دارین این فیلم رو میبینین بدونین که دیدن این زیبایی‌ها بدون سختیاش نیست. وقتی میای اینجا حسابی این شهر گرمه ولی انقدر قشنگه که آدم بازم حال میکنه. اگه زیر کولر نشستین خیلی خوششانسی. ما داریم اینجا عرق میریزیم. میبینید بهش میگن پلازای ادوانا که در واقع محل جمع شدن مردم هستش در مراسم‌های مختلف و یه گذشته خیلی تاریکی داره. اون زمانهای قدیم هر کی رو که فکر میکردن جادوگره یا بهش اتهام جادوگری میزدن و میآوردن توی همین میدون که ما هم یه سریالی میدیدیم برای تمرین اسپانیاییمون به اسم سیمپر بروها یعنی always a witch، همیشه یه جادوگر، که دقیقاً همین اتفاق برای این خانومی که جادوگر بوده میفته. آتیشش میزنن که بعد دیگه میتونه فرار کنه. بسیار سریال قشنگه. Todo el cuento. Que es una apps, pero tú vienes del monte. Cierto que Carmen es como rara. Todos los hechizos tienen un lado bueno y un lado malo.
اونایتون که دوست دارین حالا اسپانیایی تمرین کنین بهتون این سریال رو پیشنهاد میکنه. همین کارتاخنا هم هست. دقیقاً من این میدونه رو که دیدم یهو گفتم این همونجاست. بعد سرچ کردم دیدم آره و واقعا هم این اتفاق میافتاده تو گذشته. یه تاریخ تاریک دیگه هم که داره اینه که برده ها رو وقتی وارد میکردن اول میآوردن همین وسط، بعد اونایی که میخواستن بخرن جمع میشدن اینجا، برده ها رو انتخاب میکردن، میخریدن و میرفتن. Sabor a mango fresco y coco en la piel, cumbia en cada esquina al anochecer, brotan los recuerdos como flores en abril, Cartagena mágica como el primer intento sutil, aromas que envuelven el aire puro. حالا اومدیم ساحل بوکا گرانده که ساحل معروف و بزرگ خود شهر کارتاخناست. کلا کسایی که میان اینجا یکی تو جزیره ها میرن برای فعالیت‌های آبی و شنا و اینجور چیزا، ولی تو خود کارتاخنا اینجا هست. این ساحل بوکا گرانده است که امروز اومدیم ببینیم. اون جزیره هاش هم بعداً میریم میبینیم و بهتون نشون میدیم. اومدیم اینجا نشستیم یه غذا و نوشیدنی سفارش بدیم. همه محاصرمون کردن که یه چیزی بهمون بفروشن. خانمه $10 داره میگیره که موهامو 3 تا باف بزنه سمت راست سر. همینجا تا منتظریم که نوشیدنی و غذامون بیاد. خوبه دیگه، موهام هم میبافن. آره بافت موه خوبه. سرم اونور مثل که گردنبندو گرفت. آره فقط 50 داری 50 حسین 120 رو گرم 50. نه بابا 120 میخواست بده اونو به $30 میخواسته بده، کردیش $12.5. اینم از بافت موهای من. ماساژم قرار شد نیم ساعت پشت $10 بگیره. الان داری میگیری ماساژو؟ آره. الان داری میگیری؟ سیویچه گرفتیم ولی نه از این باره. یه دونه قرفه خیلی کوچولو جالب، اختاپوس داشت، لابستر داشت، میگو داشت. گفتیم چجوری یه قرفه کوچولو همه اینا رو داره. آخر اومد اینجا سفارش دادیم برامون آورد تو همین باره. آره اینم از سیویچمون که البته یه سس شیرینی داره، من دوستش ندارم وگرنه بقیه چیزاش خوشمزه است. سیویچهای مکزیکو خیلی بیشتر دوست داشتم. صدر نظر شما چیه راجع به سیویچی که داری می‌خوری؟ اینو من نخوردم، این بعد نیکاست. این برای منه. آره سیویچه مشتیه. ولی منم مثل نیکاست سسش دوست دارم. من هرچی گفتم ماساژ نمیخوام، همینجوری به زور داره منو ماساژ میده. قیمت سیویچه چقدر شد؟ نفری $10. کم به نظرم گرونه ولی خب دیگه همینه که هست. سلامتی. لیمونادمون رو بزنیم. آبش خیلی خوب و گرمه. آره. چقدر عالیه. فوق‌العاده گرم و خوبه. جالبه بدونین اینجا قسمت جنوبی دریای کارائیبه. یعنی ما الان دریای کارائیب که بین مکزیک، کوبا، کلمبیا، پاناما، کوستاریکا تمام این جاهای زیبا قرار داره، قسمت جنوبشیم. اینو اینوری اگه ادامه بدی میرسی به کشور کوبا، اینوری اگه ادامه بدی میرسی به کوستاریکا و پاناما، این طرفی ادامه بدی اینورت سواحل ونزوئلا رو میتونی ببینی و دیگه اونورم دومینیکن ریپابلیک و هایتی میشه. وای چقدر حال میده تو این آب شنا کردن. من تا حالا آب به این گرمی ندیده بودم. خیلی خوبه آبش. آره مکزیک هم نگفتم، یه ذره با زاویه اونوری بری میرسی به مکزیک. با زاویه حتما بدون زاویه برین میخوری به کوبا، یهو میخوری تو کوبا. پورتوریکو هم ممکنه برسی دیگه، اون تعیین زاویه‌اش سخته. بچه‌ها رفتن تو آب، نوبتی داریم مراقب وسایل هستیم و منم دارم به این کفترها یکم نون میدم. آخه خیلی نازه. یه پرنده عجیبم اومد. یه پرنده غیر کفتر دزدید و رفت. En Colombia hace el sol con montañas de color. Cada pueblo tiene amor, la alegría es un tambor. Desde el Caribe al sur, mil sabores en un tour. Baile la
برگشتیم اینجا جوری برنامه است. ولی خب فقط دارن حرف میزنن، قدردانی میکنن، مثل که مراسم قدردانی شده. Acá de este otro lado, hermano, las cosas no dan muy bien. اومدیم یکی از بازارهای کارتاخنه. حالا اینجا دور تا دورمون کلی مغازه‌های ارزون تر فروشیه و کلی هم جنسای فیش داره. اینجا مثلا سوغاتیاش نسبت به اون خیابونی که خیلی توریستیه مثلا یک سوم قیمتای اونجاست. Con el tiempo todos se alejaron, fueron pocos que aportaron, pero eso lo sabes bien. Eché más coco a la vida, era bien quien lo diría, que tus ojos y piernas yo iba a ser en aquel vidrio y banca recordando el alboroto que juntos como unos locos vivíamos un día a la vez, bajo la palma y un mano, y la banda siga sonando, sonriendo paso por la calle, y aunque no tenga motivos, la espero siempre aquí conmigo. Con miedo nuevos e inseguridad, pero es parte de crecer. Siempre alegre y muy buen amigo, lástima que eso genera enemigos. شبش هم اینجا قشنگه. Caminando por tus calles doradas, cada rincón tiene cuentos guardados, sabor a mar en tus plazas soñadas, Cartagena, mi corazón rendido. بالاخره این کلیسا زرده رو درشو باز کردن و ما میتونیم بریم توشو ببینیم. حالا اومدیم برای دیدن زندگی شبانه تو همون خیابونی که ظهر رفتیم که ببینیم که شبش چجوریه. دیشبم از اینجا داشتیم با ماشین رد می شدیم و کلی حیفمون اومد که همون دیشب نیومدیم بیرون. بالاخره امشب قراره زندگی شب باحال کارتاخنا رو تجربه کنیم. Vuelves una oración y es un canto de la vida. Cantando, cantando yo viviré. Colombia, tierra de...
اومدیم که برنامه دیرینک های امشبمون رو جور کنیم. وایساییم تو صف دیرینک بگیریم و قراره یه دونه نوشیدنی جدید امتحان کنیم. به این میگن آگواردینته که تا حالا هم امتحان نکردم. صدرا هم که قراره لیمونادش رو بخوره. یه فعالیت خیلی معروف توی کارتاخنا که خیلی با وایب اینجا جوره اینه که بیای روی این جدول اینجا بشینی توی این خیابون رنگارنگ و همینجا تکیلا و دیرینک و اینجور چیزا بزنی. من حتی تو ولاگای آدمای دیگه که اومده بودن کارتاخنا دیدم دقیقاً همه همین کارو میکردن. واسه همین ما هم میایم این کارو تجربه کنیم. بریم توی این کلاب نئونی ببینیم چه خبره. اینجا همه چی نئونیه. Que me quite esta nota, estoy sintiendo por ti. En cada calle de piedra donde el sol siempre brilla, en tus montañas me pierdo donde el sol siempre brilla. En tus montañas me pierdo, tu aroma me maravilla. Colombia en mi corazón, canta siempre esta canción de Bogotá hasta Barranquilla. Tu ritmo me da vida. Tus carnavales me llaman, tu café en la mañana, bailando el son de tu cumbia es un sueño cada día. Tus mares y selvas verdes, el cielo nunca se pierde. Entre tus ríos y valles, tu esencia siempre vuelve. آخرش هم حسین نتونست تحمل کنه 3 تا بندری گرفتیم که بزنیم به رگ. امیدوارم که واقعا همه بندریای خودمون رو بده. بندری 3 نفر است. به نظر همون بندری خودمون بود. اوه اینم چیپس مزمزه، قشنگ مزه مزمز میده. اینم از محل صبحونمون که رو به اقیانوسه و صدایی که سخت منتظره برای صبحونش. اومدیم قلعه سن فیلیپه که بزرگترین قلعه اسپانیایی کل قاره آمریکاست.
این هم یه قلعه نظامیه که اسپانیایی‌ها ساخته بودن که بتونن از حمله‌های بقیه اروپایی‌ها و همچنین دزدای دریایی و اینا جلوگیری کنن. تفاوتش با اون دیواری که دیروز رفتیم دیدیم اینه که خب اون زودتر ساخته شده و درست بغل آبه. این یکی هم دیرتر ساخته شده ولی خیلی بزرگتره و یه ذره داخل‌تر قرار داره. و یه نکته جالب راجع به این قلعه اینه که یه بار واقعا انگلیسی‌ها حمله کردن و سعی کردن اینجا رو بگیرن و اسپانیایی‌ها از تو همین قلعه دفاع کردن و انگلیسی‌ها رو بیرون کردن. اسپانیایی‌ها اولین اروپاییایی بودن که اومدن قاره آمریکا رو کشف کردن قبل از انگلیسی‌ها و فرانسوی‌ها و پرتغالی‌ها. خیلی قلعه همه جا دارن، تو کل آمریکای جنوبی قلعه‌هاشون دیده میشه، حتی تو آمریکای شمالی. به خاطر همین این که از همه بزرگتره واقعا از نظر تاریخی برجستگی خاصی داره. حالا بریم تا داخلش رو ببینیم. این پلورینا که الان کردنش دستشویی قبلا بخش مهمی از سیستم دفاعی این قلعه بوده. اینجا راه داره به زیر زمین، بعد اونجا مین میکاشتن که دشمنا رو بتر کنن. I love you, United States. Thank you very much. اینجا احتمالاً دیده بانیشون بوده، سربازا میومدن از اینجا کشیش میدادن. آره بریم کشیش بدیم. اینجایی که الان وایسادیم نقطه دیده‌بانی قلعه است که بهترین منظره رو داره از شهر. هرچی اومدیم بالاتر و بالاتر منظره بهتر شد. آره از اینجا دیگه قشنگ میتونسته حمله دشمنا رو ببینه. میخوای حمله کنی؟ حمله کن یه جایی رو برای خانومت بگیر، یه کشور گشایی کن. اومدن انگلیسی ها اومدن، بزنش. یس دهرتون سرویس شد. بابا برون نذاشته حسین واسه ما. الان بقیه دارن آره این دوتا مخصوصا یه نگاه کردن خندیدن و بعد تو ذهنشون گفتن که این قطعا از کجا فرار کرده؟ زندان یا تیمارستان. صدرا نظر راجع به این کاری که حسین کرد چی بود؟ من به نظرم که دفعه بعد نرو گوگل، برو دکتر واقعا. بچه‌ها من باید تا دقایقی دیگه اینجا رو ترک کنم برم هتل بشینم کار کنم تا شب. حسابی دیگه زده به سرم انقدر کار کردم این چند روز کار و سفر با هم. منم که با ایشون نیستم، من یه توریست آمریکایی ام. صدرا میگه حسین بیا یه عکس از من بگیر با اون کشوری که نابودش کردی. En la playa de Cartagena brilla el sol. Las olas bailan con un ritmo en mi corazón. Mil colores pintan todo el malecón.
cada rincón se escucha una canción. Las calles de piedra cuentan historias viejas, sonrisas y abrazos en noches tan bellas. Bajo el cielo estrellado se escribe la pasión de un amor eterno en esta bella región. Cartagena sueña, despierta y yo con ella, entre susurros de brisa y mar en la botella. En sus calles se escucha un latido que jamás dejaré de amar y de haber vivido. Sabor a mango fresco y coco en la piel, cumbia en cada esquina. حالا اومدیم یه کلیسای معروف که از اینجا مناظر فوق‌العاده قشنگی رو داریم. حسین هم برگشتش هتل که کار بکنه. بعد دیگه از اینجای برنامه رو یکی دو تا فعالیت دیگر رو انجام میدیم. جاهای دیدنی رو هم میبینیم. ورودی این کلیسا هم نفری $4 یا 14,000 پزوست. منظره اینجا رو بیشتر دوست داشتی یا اون یکی قبلی؟ خیلی. نظر من قشنگ‌تره. آره به نظر منم فوق‌العاده است. واقعا خوشگله منظرش. اسم کلیسا هم هستش کانونتو سانتا کروز د لا پوپا. بریم داخلش رو ببینیم. Cartagena sueña, despierta y yo con ella, entre susurros de brisa y mar en la botella. En sus calles se escucha un latido que jamás dejaré de amar y de haber vivido. این هم از منظره خود کلیسا از بیرون، نمای بیرون. همون دوتا جزیره توی آب. Donde el viento canta historias nuevas. Colombia, mi orgullo, mi bandera. En cada rincón hay mil maneras de bailar con el alma en fiesta. اینا پولای کشورهای مختلفه. از مکزیک و پرو و آراگوئه، گواتمالا، کاستاریکا، السالوادور گرفته. آره پول ایرانی داره. وای. اون صدی برای ایرانه؟ صدی برای ایران. نمیدونم والله. نه مال ایران نیست. هنگ کنگ، کره رو چرا با سی نوشته؟ سوغاتی فروشیشه مثل همیشه سعی میکنن که قسمت سوغاتی فروشی هم بذارن که ملت رو بیشتر بتونن بچاپن. اینجایی هم که اومدیم پلازا د بولیواره که یکی دیگه از مکانهای دیدنی و خیلی توریستی همین شهره. ببینین چه وایب خوبی هم داره، فوق‌العاده است. کلی هم از این کفترهای امام رضا داره. کفترهای کاکل به سر وای وای. میدونش هم قشنگه. Que me quite esta nota, estoy sintiendo por ti.
حالا بریم داخل این کلیسا. مجسمه گابریل گارسیا مارکزه که میدونید کلمبیایی بوده. همتون احتمالاً 100 سال تنهاییشون رو خوندید. اصولاً فاز این بودش که توی کافی شاپ‌ها یه اسپرسو بگیری و 100 سال تنهایی بذاری بغلت، حالا اگرم انتقال نمی‌کنی. دقیقاً دور همین پارک یه دونه موزه تاریخی برای شهر کارتاخنا، موزه هیستوریکو د کارتاخنا. اینا رو همه رو همون فرناندو نقاشی کرده. این همون پابلوه ها. این چقدر این کیفا خوشگله. این مخصوصا چقدر اینا نازن. نگاه کن، ببینی این گل فروشی داره، اینا میوه فروشی دارن. اینا قایق، از این قایقایی که تو تایلند بود اینا هم که دارن. اینا رو ما تو شهر خیلی دیدیم، از این جیپا. بعد پشتش هم بازه، مثل حالت مینی بوس آدم سوار بکنه. گاوبازی. آره چقدر جالبه. این گاوبازی 15 میلیونه. ما خوشگله اون بالا. چقدر این طرح لباس سرخپوستی زیباست، مخصوصا با تلشا. اینو بپوشی و بری رخنمایی. اینجا بوتیکایی که توی این خیابون هستش انقدر گرونه که مثلا یه دونه دامنش $250 بودش، یه شلوارک نمیدونم $80. کلا اینجاها قیمتاش اندازه قیمتای آمریکا و بوتیکای آمریکاست. اینم از برنامه‌های داخل ترافیک شهر. حالا اومدیم یکی از رستوران‌های خیلی معروف کارتاهنا که بهش میگن کف دلمار. درست روی همین دیوار قلعه قرار داره و حالا میخوایم بریم اینجا غذا بزنیم.
و نوشیدنیامون رو سفارش دادیم، جا گرفتیم، جای 3 نفره که دیگه یکم دیگه حسین کارش تموم میشه و میاد به ما میپیونده. اینجا رو خیلی تعریف میکنن برای غروب معروف و زیبایی که داره و دیگه ما هم حالا نشستیم که غروب بشه و غذامون رو کنار غروب بخوریم. به اینم از سندویچمون که با نوشیدنی گرفت. البته خب توی اکثر این کشورهای لاتین پیدا میشه که در واقع سالاد ماهی و خوراک در واقع دریایی خامه. اینم از غذامون که ماهی تیلاپیلاست. من کلا تو این سفر بیشتر از همه ماهی تیلاپیلاشو خوردم. این شما و این هم غروب زیبای آفتاب. اینم 3 تا نوشیدنیای ما این دفعه با حسین. من جر خوردم، ببخشید بابت لفظ کلام، ولی جر خوردم. ساعت 11 رسیدم خونه، نشستم پای کار تا ساعت 6 عصر. 3 ساعت که میتینگ داشتم، 3 ساعت دیگه هم کار کردم و حتی 30 ثانیه استراحت نکردم این وسط. نه غذا خوردم نه هیچ. یعنی الان مهمترین پروژه تیممون افتاده تو همین هفته‌ای که ما کلمبیاییم و من دارم پاره میشم و گلاب بروتون دیگه واقعا سخت بود. دیگه ساعت 6 شد و بالاخره تموم کردم اومدم بیرون که یکم به سلامتی شما آب بخوریم و شبو بگذرونیم، دوباره ببینیم فردا چی میشه. آبش البته چیزایی داره. من نوشیدنیامون هم که دفعه دوم تموم شد. اومدیم از این گوشتای خیابونی بگیریم. هنوز گوشت نمونه ها. من و صدرا اومدیم بگیریم. نیکا رفت اون طرف فیلم بگیره، گفت گوشت نمیخواد. و اون برم کلی برنامه در حال جریانه. نه سلامتی. خیلی تنده. خیلی تنده؟ شت.
این ظهر نبودش که بیاد ایشونو ملاقات کنه، الان اومده دستبوسی آقای گبریه. اینم از این پارتی باسا که قصد داشتیم امشب بریم ولی آخرش بیخیال شدیم چون که فردا صبح زود باید برنامه‌مون شروع کنیم. منم هنوز کار دارم امشب دیگه، اینو بیخیال شدیم ولی کلا وایبش اینه دیگه. ملت میپرن بالا، آهنگ پخش میکنه، پا میشن میرقصن. اینجا مسکیتای محمد هم داره. چی زده؟ اوه چه خبره؟ مسکیتا مگه مشروب نبود؟ آه. دوباره رسیدیم به این کلیسا و میدون روبروش که پر آدمه. یه بار دیگه از اینجا عبور میکنیم و میریم سمت هتل. امروز دیگه داریم میریم فعالیت پارتی اصلی کارتاخنا رو انجام بدیم توی یکی از زیباترین جزیره های این اطراف. البته یه جزیره دیگه هم قراره توی همین تور ببینیم. اینجا که اومدیم جزیره ناوال، یکی از جزیره های این مجموعه روساریو. اول اومدیم این رو ببینیم، بعد اون منشنی که میبینیم، اون کاخی که اونجا میبینین مال پابلو اسکوبار بوده که میگفتش تو این جزایر کلا کاخهای زیادی داشته ولی این یکی از همش بزرگتر و اصلی تر بوده. و اینم اینجا نوشته، نه اونجا نوشته ایسلا ناوال. بعد الان میریم اینجا یکم شنا میکنیم. آره هالا
they say rap's changed. They wanna know how I feel about you. Still not loving police. Still rock my khakis with a cuff and a crease. Still got love for the streets. Nothing. It's not a fluke. It's been tried. I'm the truth. Just turn out the lights from the world class wrecking crew. Still at it. اینجا الان مقصد بعدی پیاده‌مون کرده اینجا پر مرجان‌های مختلف و رنگیه و همچنین چند تا ماهی رنگی هم دیدم. سلام بود. بریم الان با هم ببینیم این رو. بچه‌ها 10 تا آبجو خوردن تا بالاخره تصمیم گرفتن بپرن تو. من آبجو نخوردم. این آب میوه خوردن. رفتم شکار ماهی آخرش پری دریایی گیر اومد در میاریم بریم تو قایق اون. I kinda like the fire though. بالاخره رسیدیم به جزیره پارتی چولون که میگن معروف ترین نوشیدنیش هم هستش پابلو اسکوبار. بریم ببینیم نوشیدنیش چجوریه. اصلا کی نه رنگ بذاره؟ اینجا وسایل اونو که میذاریم اینجا. بذار وسایل. جتسکی هم برای اجاره داره. بیا اومدیم اینجا وسایل رو گذاشتیم روی میز و دیگه میخوایم بریم قشنگ پارتی کنیم. این خانم اومده میگه بیا باهاتون ببافم. اینجا هم ولمون نمی‌کنه. اینجا رو ببینیم که کلی از این قایقا اویستر تازه دارن میفروشن با لیمو و طحین و سسای تندو و انواع اقسام سس‌ها کلا. حتی گردنبند هم اینجا میفروشن. اصلا ولکنمون نیستن اینجا. عملیات واجب این جزیره رو ما داریم به جا میاریم فعلا. این آب سیب تانیکه. دیگه خودتون نفهم. اینجا همه دارن وسط آب مشروب میزنن. یکی که اوردی رفته بالا داره میرفته. کم کم اینجا قراره منفجر بشه. این منوی نوشیدنیاشه و نگاه کنید قیمتا رو فقط. پیناکولادای معمولی 65000 تاست در حالی که پابلو اسکوبار 150000 تاست. میگه که جفتش این شکلیه فقط خیلی الکلش بیشتره پابلو اسکوبار. خب اینو بگیرم. من پابلو اسکوبار نگیرم. چقدر میشه 150000؟ 150 میشه $40. 38 دلار. 65000 دیگه. 38 دلار واسه یه پابلو اسکوبارش.
بله حسین یکی زیرش همه دخترم فقط یه دونه پسره. نظرتون رو راجع به شانس این پسره توی کامنت ها برامون بگید. ببین پسر خیلی نامرده. اینجا رو ببینین حتی قلیون هم گذاشتن برای کسایی که میخوان پارتی کنن بتونن قلیون هم بکشن. انواع و اقسام قلیون های متفاوت در شیشه های متفاوت. Cuando te perreo, mami, tú te enamoras. در یخباز داره گرمند و اینا میپوشه. ببینین بچه ها چی گرفتن. قلیون چقدر بودش قلیونش؟ اینو گرفتیم $15 برای نیم ساعت فقط. خیلی اینجا قیمتش بالاست. یعنی ولی نیم ساعت اول میگفت $30. میگفت $35. $35. باش شونه زدیم بهمون داد $15. Cuando te seca bailar, después de unos tragos te pones a bellaquear. Súbete a mi carro y lo vamos a un lugar. Hacemos lo que hacemos en la oscuridad. La vecina se me empaña, la batemos hasta mañana. Ella no quiere que me vaya, su sentimiento la engaña. A mí siempre me llama cuando quiere jugar. Cada vez que te toco yo no te puedo calmar. El olor del perfume de tu cuerpo voy a probar. میپوشه وسط آب یکی داره غذا میبره سرو میکنه میاره خیلی باحاله میگه 2 نفر بریم بالا. ما رو بس کرده به این قایق الان میکشه هممون. میگه بابا I believe I can fly. I believe I can fly. Para subir imposible. Ay, qué feo. خیلی حالا ولی نامردی کرد. صدرا راست گفت. عینک آفتابی‌ها رو در آورد گذاشت اونجا. ما گفتیم بابا نمی‌افته. اینجا شانسی آوردی. حالا بعد وای چقدر A ver, me deja llorar, que no puedo. una persona que conduzca bien. A ver, ¿qué hacemos este caos aquí? De repente. Bebé, como tú lo mueves, baby, yo me enamoré. Bebé, esos ojitos que tú tienes, yo me enamoré. همین دوباره ما رو چپ کرد. کلا تو کار چپ کردنه. یعنی کاله خوشم. آره حال میده. صدرا هم شده مسئول صاف کردن قایق. سری میدوه میره قایق رو صاف میکنه. دخترایی که وقتی موتور سواری میکنه این میشه آفت. حالا هتل رو میره بالا. Uno, dos, tres. Con ese beso que me diste me enamoré. A ella le gustó, gustó. Ella se enamoró, ella le gustó, gustó. Ella se enamoró de un gordito porque la hice venir. Me dice papi chulo, tú eres para mí. Fumamos poco hierba para subir. Cuando tú te tocas te acuerdas de mí. Ey, en este town.
ولی خیلی حال داد. 3 بار انداختمون. باحال بود. خیلی باحال بود. واقعا حال کرد. اینم از غذای ما که تا برگشتیم از قایق سواری برامون آماده کرده بودن که ما هر سه تا ماهی سفارش داده بودیم. کلا غذاش یا ماهی بود یا مرغ که ما ماهیشو سفارش دادیم. جای همگیتون خالی. Yo aguanto por tu cuerpo, otra señal en mi pecho, una rumba más en mi cama. Yeah. Me mata sin pensar, me montan sin parar. Quiero morir en tus labios. Vale la pena, tú eres el tema, tan sexy, baby tú la quemas. Ey, síguela, síguela. Vale la pena, tú eres el tema, un party, baby tú la quemas. Síguela, síguela, síguela. Ey, vale la pena. تازه از باب درش آورده. بذارم گوشت ببین صدای آب میده یا نه. بذار ببینم. صدا میده؟ آره یه صدای بادی میپیچه توش. Todas las mujeres del mundo, bailarina tan linda y nocturna. Si no tienes marido, su turno a tirar todas las nalgas del mundo, mami. Otra noche bien cabrón, yeah. Otra noche bien cabrón, mami. Dale. یه صدف خوشگلی رو میخوام یادگاری بشونمش، یادگاری ببرم بخورم. خب من اینو شستم به این شکل زیبا در اومد. حالا میخوام برم ببینم حاضر اینو پس بگیره، یعنی اینو بهش بدم یه دونه کوچیکشو بگیرم بتونم ببرم بخورم. Sabes, bebé, que soy para ti, estoy loco por ti también. Y bellaqueando en los bares, siento que se mueve esto. Si lo sentiste, pues brillo, la de tu sueño en la habitación. Baby, yo soy tu inspiración para esta canción. Tú y yo, queriéndonos como locos íconos. Somos los dos, tú y yo, queriéndonos, dándome lo neutro, no. Baby, estoy loca por ti. Loco por ti, yeah. هلو. خب دیگه الان برنامه تمام شده، میخوایم بریم سمت برنامه‌های بعدی. اینم از پایان چلون. Neutro, no. Baby, estoy loca por ti. Loco por ti, yeah. Right. Estoy loca por ti. Estoy loca por ti. Morena bebé de la playa, cuando sonríe todo el mundo se desmaya. Espanto moscas, te invito a mi papaya. De ahí nos vamos por el mundo todo falla. Estamos locos en Nueva York, bailando cuecas sin pitúa en el Eatery. Y no me importa lo que dicen los que hate on me. Lo que importa, bebé, que sea mi Hennessy, yeah, yeah. Estoy loca por ti. Estoy loca por ti. رسیدیم به آخرین توقفمون توی این برنامه. اسمش چی بود؟ لایا بلانکا. به معنی ساحل سفید. بریم این یکی رو هم ببینیم و دیگه ساحل آبی برنامه رو تموم خوشگلی کنیم. داره، خوش رنگه، قشنگه.
mucho gusto. Gracias. Mucho gusto. و دوباره برمیگردیم به قایقمون که بریم سمت شهر، برسیم به خشکی، به سرزمین نمیری. آره این دفعه همینجا میشینیم. خوبه دیگه. Caminando por tus calles doras, cada rincón tiene cuentos guardados, sabor a mar en tus plazas soñadas, Cartagena, mi corazón rendido. Tus balcones llenos de flores, el ritmo que en tus plazas se siente, las olas acompañando amores, donde el sol siempre está presente. خب برنامه قایقمون تموم شد. الان اینجا پیاده شدیم دم مرکز شهر کارتاخنا. حسابی گشنمونه. تو گشنته؟ بله. چرا گشنته؟ بهت غذا نرسید اونجا؟ نه خیلی کم بود. خوشمزه بود ولی گشنمونه. واقعا گرمه. اگر اومدید کلمبیا حواستون باشه که کارتاخنا میان تقریبا نیمه لخت میان. واقعا گرمه. الان برای غذا داریم میریم رستوران التسکین که یه رستوران نزدیک به همین دیوار است. اینجا خیلی وایب قشنگ و زیبایی داره. آره. بخیر نشستیم. نه اینم از منظره روبروی میزمون. شبه خیلی کم بلد است. نه ما زیاد گشنه بوده. دوباره سویچه همونو گرفتیم. سویچه میگو ما گرفتیم. میگو ماهی. حسین سویچه اختاپوس. خیلی هم خوشمزه است. فوق‌العاده است. واقعا سویچه هاش خوشمزه بود و حالا داریم میریم سراغ دسر. کریم بروله ما گرفتیم و ولکینو چاکلت. بچه‌ها اون 4 روزی که من اینجا بودم کاملا برنامه رو بلدم چیه. این قسمت تموم شده. از کارتاخنا داریم میریم به سمت مسیر بعدی و الان نیکا میپره وسط میگه چه شهری اشتغال شهر بعدی؟ سانتا مارتا. آره صبح پا شده صدرا میگه که خب دیگه الان حسین میاد توضیح میده کجا میخوام بریم. نیکا هم میپره میگه شهر سانتا مارتا. دیگه کاملا با ویدیو گرفتن ما آشنا شده. و دیگه داریم از این هتل زیبا خدافظی میکنیم. صبحونه هم خوردیم. گفتم حالا قبل از رفتن یه سر بیام قسمت بیرونش هم بهتون نشون بدم چون خیلی حیفه این منظره رو بهتون نشون نداده برم از اینجا. ما خیلی دوست داشتیم صبحونه اینجا بخوریم ولی میزای جلوی بالکنش فقط 2 تا دونه صندلی بیشتر نداره هر کدوم. آره اینم از روز آخر ما. حالا رسیدیم به هتلمون. هتل سانتا. هتل سانتا سیتیلیا. سانتا. هتل سانتا سیتیلیا. سیسیلیا. Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. هتل سانتا. هتل سانتا. So just do it. Make your dreams come true. هتل سانتا سیسیلیا که روبروی آبم هست. واقعا کانتنته. حتما فالو کنید فیلم سندر میبینید. پولش واقعی نیست. اینم واقعیه. واقعیه همش واقعیه. آن علکیه.
پدرمون از این گرم. پارتی این کلمبیا هستیم به اسم جزیره چولون. ساحلی و کارائیبی کلمبیا. پرش توشه اندازه سایز موین. ادیتور اونو نذار یا بذاره بذار همه بفهمن که موین چقدره. زیر میزنی. بچه‌ها سایز موین رو دیروز بهتون نشون دادم. حالا سایز صدر در مقابل سایز موین.